سلام دوستان، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمتتون هستیم و در این ویدیو قصد داریم در رابطه با گرفتگی پا و اینکه چطور میتونیم عضلات گرفتگی دست و پا و کمر رو رفع کنیم ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم از تماشای این ویدیو استفاده کنید، لایک کنید و با دوستان خودتون هم سهیم بشید و فراموش نکنید از ویدیوهای دیگر کانال ما هم بازدید کنید. شاید این مشکل برای همه ما پیش اومده باشه که ناگهان عضله پا و یا کمر و یا دستمون سفت و خشک بشه. در حقیقت به انقباض ناگهانی و غیر ارادی یک یا چند عضله گرفتگی عضله میگن. درد ناشی از گرفتگی عضله یکی از دردهای شایع است که معمولا در نواحی کمر، پشت پا، گردن و ستون فقرات ایجاد میشه. گرفتگی عضله از زمانی آغاز میشه که بدن شما برای مدت طولانی در وضعیتی نامناسب قرار بگیره یا فعالیت‌های شدیدی انجام بدید بدون اینکه بدنتون آمادگی لازم رو داشته باشه. به این ترتیب یکی از عضلات شما در نقاطی مثل گردن یا کمر دچار درد شدید میشه که اصطلاحاً میگویند در رفته و این درد آنقدر زیاده که امکان تحرک رو تا مدتی از شما میگیره. لذا استفاده بیش از حد از عضلات، فشار عضلانی یا قرارگیری بدن در وضعیتی خاص برای مدت زمان طولانی هر کدام میتونه سبب گرفتگی عضلات بشه. کرامپ یا گرفتگی عضلات شامل انقباض‌های عضلانی ناگهانی و درده که در طول انجام فعالیت‌های بدنی و در حین استراحت بروز میکنه و بیشتر ران و پشت ساق پا رو هدف قرار میده. این مشکل اغلب بعد از انجام یک فعالیت بدنی که بدون گرم کردن بدن انجام میشه بروز میکنه و عدم مصرف آب و مواد معدنی مثل کلسیم، منیزیم، پتاسیم ناکافی این درد نقش مهمی داره. البته نباید از تجمع سموم در بدن و همچنین گردش خون نامناسب هم غافل نباشیم. زمانی که عضلات منقبض میشن تبادلات املاح معدنی اتفاق میفته. اختلال در روند این تبادلات و همچنین افزایش اسید لاکتیک و سموم در عضلات باعث خشکی اونها شده و کرامپ رو ایجاد میکنه. اما چگونه میتونیم از این دردهای عضلانی خودمون رو رهایی بدیم؟ سرما باعث کاهش جریان خون شده و عضلات رو از اکسیژن کافی محروم میکنه. این مسئله نیز باعث بروز خشکی و کرامپ های عضلانی میشه. افرادی که در آبهای سرد شنا میکنند باید بیشتر به این مسئله دقت کنند. مورد بعدی فعالیت‌های جسمی شدیده. ورزش‌های شدید و طولانی مدت نیز باعث فشار جسم زیادی و گرفتگی عضلات در بدن میشه. مورد بعدی گرما هست. گرمای مرطوب به ویژه در بین ورزشکاران و کارگرهایی که کارهای سختی انجام میدن و البته به میزان کافی آب نمی نوشند باعث بروز کرامپ های عضلانی میشه. اگه فکر میکنید برخی حرکات ورزشی رو نمیتونید به راحتی انجام بدید از حد توان شما خارجه، از انجام اونها خودداری کنید. همچنین مصرف زیاد قهوه، چای، الکل و دخانیات. زیاده روی در مصرف نوشیدنی های کافئین دار، انرژیزا، مصرف الکل و همچنین مصرف سیگار مانع از دفع سموم بدن میشه. تمام نوشیدنی هایی که حاوی کافئین هستن باعث کم آبی بدن میشن و زمینه رو برای بروز کرامپ های عضلانی مهیا میکنند. همینطور مصرف برخی از داروها. مصرف داروهایی مانند داروهای ضد کلسترول، ضد آس، دیورتیک ها و یا داروهای ادرار آور، ملین ها و داروهای ضد سرطان باعث گرفتگی و کرامپ های عضلانی میشن. چه مواد غذایی به گرفتگی عضلات کمک میکنه؟ زمانی که دچار مشکل گرفتگی عضلات میشید به سراغ مصرف مواد غذایی مثل منیزیم مانند سبزیجات سبز، کاکائو سیاه، غلات و حبوباتی مانند عدس بروید. همینطور از مصرف نوشیدنی های سالم مانند آب میوه‌های طبیعی غافل نشوید چون باعث دفع سموم بدنتان می شود. برای پیشگیری و همچنین مقابله با این مشکل عسل را وارد برنامه روزانه خود کنید. شما به مواد معدنی بیشتری نیاز دارید، پس مصرف مواد غذایی حاوی کلسیم و پتاسیم مانند محصولات لبنی،
زردآلوی خشک و همچنین موز و غیره رو افزایش بدید. در نظر داشته باشید که کم آبی بدن یکی از عوامل بروز کرمپ های عضلانی است. پس روزانه حداقل 8 لیوان آب بنوشید. همینطور برخی مواد غذایی مانند گوشت‌های قرمز، کله پاچه و به ویژه سوسیس و کالباس که سرشار از ازوت هستند اجازه نمی‌دهند سموم بدن به راحتی دفع شوند. در نتیجه لازم است که از مصرف این مواد غذایی پرهیز کنید. علت گرفتگی عضلات پا در خواب چه میباشد؟ در حین استراحت سموم تجمع یافته در خون از حرکت باز می‌یابند و می‌توانند بروز گرفتگی در ناحیه پشت ساق پا یا خود پا شوند. توجه داشته باشید که مشکل کرمپ های عضلانی میتونه در اثر نارسایی کلیوی، بارداری، روماتیسم، کمبود کلسیوم، پتاسیم، دیابت و غیره نیز بروز بکنه. برای پیشگیری از این مشکل یک بالشتک کوچک زیر پاتون قرار بدید. قبل از خواب به اندازه کافی آب بنوشید. همینطور استفاده از تشک گرماده به مدت 10 دقیقه قبل از خواب که باعث گرم شدن پا میشه رو میتونید که استفاده کنید. اگه مشکل حل نشد حتما به پزشک مراجعه کنید. تنها داروی مؤثر بر روی گرفتگی شبانه عضلات کوینین است، ولی FDA اعلام کرده هیچ یک از داروهای تجویز شده برای گرفتگی عضلات سالم و مؤثر نیستند. افراد سالمند خیلی زود و بدون دلیل مشخصی در طول روز و همچنین شب دچار کرمپ های عضلانی میشن. به عقیده متخصصان عواملی مانند کم آبی بدن باعث بروز این مشکل میشه، به خاطر اینکه اکثر افراد سالمند به میزان کافی آب نمی نوشند و دچار کمبودهایی مانند پتاسیم و کلسیم و منیزیم میشن. توجه داشته باشید در صورت تکرار این مشکل بهتره به پزشک مراجعه کنید تا از عدم وجود مشکلاتی مانند هیپوکالمی، کمبود بیش از حد پتاسیم که در بین افراد سالمند رایج است و یا مشکلات دیگری از قبیل نارسایی کلیوی، آرتروز، اندامهای تحتانی، مشکلات روماتیسم، دیابت و غیره مطمئن بشن. همینطور سعی کنید قبل و بعد از ورزش برای مدت 10 دقیقه خودتان را با چرخش تنه گرم بکنید. پاها را از روی زمین بلند کرده و زانوها را خم کنید. قبل، حین و بعد از ورزش در هر 20 دقیقه یک جرعه آب بنوشید. از حد و خرید ابزارهای ورزشی دقت کنید. زین یا همان صندلی دوچرخه را تنظیم کنید. صندلی‌های کوتاه و یا دسته‌های کوتاه راکت باعث بروز چنین مشکلاتی میشن. کفش ورزشی نامناسب و یا تنگ نیز باعث بروز گرفتگی عضلات میشن. فراموش نکنید که لباس ورزشی مناسب باید شما را از سرما و رطوبت حفظ بکنه. هنگام گرم کردن بدن خودتان را گرم نگه دارید. با انجام ورزش‌های مخصوص پا که باعث کشیدگی ساق پا میشه از گرفتگی عضلات جلوگیری کنید. دوستان عزیز از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید و اونو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم کنید. همینطور فراموش نکنید که از ویدیوهای کانال ما هم دیدن کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.